دختر تو دیوونه شدی؟ 1000 تا آدم توی خیابونن، بالاخره یکی اونو بیمارستان میرسوندش. تو چرا این کار کردی؟ این یه قضیه پلیسیه. اگه ببرنت کلانتری چی؟ قضیه پلیسی بود دیگه. میبینی؟ با وجود اینکه همه چی رو میدونه بازم این حماقت رو کردی. و شما به جای اینکه مانعش بشین خودتون رفتین اونجا بهش کمک کنی. خودتون رو سوپرمن فکر کردین و اینم مادر ترزا. سامی تو برو دست و صورتتو بشور. نجیبه، شما اصلا به هیچ سوالم جواب نمیدین. بالاخره چی شد؟ و این لکه چیه؟ این خون مال کیه؟ خون اون آدمه. فوراً اینو عوضش کن. این چیه؟ این کبودی چه رو دستت؟ شما چرا واضح به من نمیگین چی شده؟ بهتون گفتم دیگه، یه آدم مجروح به بیمارستان رسوندم. واقعیتو بگو سامی.